از پیغمبر عظیم الشأن علیه و آله السلام. فرمود یلزم الوالدین من حقوق الولد ما یلزم الولد لهما من الحقوق. یعنی همون جوری که اگر فرزندان در حق پدر و مادر کوتاهی بکنن، پدر و مادر اونا رو عاق میکنن و چه نفرین بکنن چه نکنن. عاق یعنی اثر وضعی داره. بله. یعنی شما بی حرمتی کردی، حقشون رو ادا نکردی، محبت نکردی، نرسیدی، احترام نگرفتی، اثر وضعی داره. عمر کوتاه میشه، ضررهایی که خوندیم. و از اون ور آدم رو همنشین پیغمبر و حضرت موسی کلیم الله میکنه اگر اون قصابی که مثال آوردیم. میفرماد این حق متقابله. یعنی همون جوری که بچه‌ها عاق پدر مادر میشوند، پیغمبر عظیم الشأن فرمود همینطورن خیلی از پدر مادرها عاق فرزندان میشن. عاق مواظب باشن پدر مادرهای عزیز که ما یک ماه محکم مانور دادیم، اینقدر حق اونها رو بزرگ جلوه دادیم که بالاتر از این هم هست، ولی مواظب باشین خیلی پدر مادرام عاق بچه هاشون میشن. نگی بچه‌م هر کاری دلم میخواد میکنم. احسن. حالا میگیم چه حقوقی دارن. بله. فرزندت رو باید درست تربیت بکنی، بهش برسی، تبعیض قائل نشی، از ارث محرومش نکنی. تربیت خیلی کارها. اگر کوتاهی کردیم در حقوق فرزندان، از اسم خوب گذاشتن بگیر تا مراحل دیگه که میگیم. شما هم عاق فرزندان میشید. ای پدر عزیز، مادر عزیز، مواظب باشیم. اونش همه تو شهرت آقا عاق پدر مادره، خیلی پدر مادران عاق فرزندانن. مواظب باشیم. پیغمبر ما فرمود همون عاقی که برای فرزندان است، عکسش هم متقابلا برای پدر مادر است.